سیامک خجسته یکی پر داشت که نزد نیا جای دستور داشت. گران مایه را نام هوشنگ بود، تو گفتی همه هوش و فرهنگ بود. به نزد نیا یادگار پدر، نیا پروریده مرو را ببر. نیایش به جای پسر داشته، جز او بر کسی چشم نگماشته. چو بینها دل کینه و جنگ را، بخواند آن گرانمایه هوشنگ را. همه گفتنی ها بدو باز گفت، همه رازها برگشاد از نهفت. که من لشکری کرد خواهم همی، خروشی برآورد خواهم همی. تو را بود باید همی پیش رفت، که من رفتنیم تو سالار نفت. پری و پلنگ انجمن کرد و شیر، ز درندگان گرگ و ببر دلیر. سپاهی دد و دام و مرغ و پری، سپهداری با کبر و کنداوری. پسی پشت لشکر کیومرث شاه، نبیره به پیش اندرون با سپاه. بیامد سیه دیو با ترس و باک، همی با آسمان بر پراکند خاک. ز هرای درندگان چنگ دیو، شده سوست از خشم کیهان خدیو. به هم برفتادند هر دو گروه، شدند از دد و دام دیوان ستوه. بیازید هوشنگ چون شیر چنگ، جهان کرد بر دیو نستوه تنگ. کشیدش سراپای یکسر دوال، سپهبد برید آن سر بی همال. به پای اندر افکند و بسپرد خوار، دریده برو چرم و برگشته کار. چو آمد مران کینه را خواستار، سر آمد کیومرث را روزگار. برفت و جهان مردری ماند از اوی، نگر تا که را نزد او آبروی. جهانی فریبنده را گرد کرد، ره سود پیمود و مایه نخورد. جهان سر به سر چون فسان است و بس، نماند بد و نیک بر هیچ کس. جهاندار هوشنگی با رای و داد، به جای نیا تاج بر سر نهاد. بگشت از برش چرخ سال 40، پر از هوش مغز و پر از داد دیل. چو بنشست بر جایگاهی مهی، چنین گفت بر تخت شاهنشهی. که بر 7 کشور منم پادشاه، به هر جای پیروز و فرمان روا. به فرمان یزدان پیروزگر، به داد و دهیش تنگ بسته کمر. وز آن پس جهان یکسر آباد کرد، همه روی گیتی پر از داد کرد. نخستین یکی گوهر آمد به چنگ، به دانش از آهن جدا کرد سنگ. سری مایه کرد آهنی آبگون، کز آن سنگ خارا کشیدش برون. چو بشناخت آهنگری پیشه کرد، گراز و تبر اره و تیشه کرد. چو این کرده شد چاره آب ساخت، ز دریا به هامونش اندر بتاخت. به جوی و به کیشت آب را راه کرد، به فری کیی رنج کوتاه کرد. چراگاهی مردم بدین برفزود، پراکندنی تخم و کشت و درود. بسه چید پس هر کسی نانی خیش، بیورزید و بشناخت سامانی خیش. از این پیش که این کارها شد بسیچ، نبود خوردنی ها بجز میوه هیچ. همه کاری مردم نبودی به برگ، که پوشیدنشان همه بود برگ. نیا را همه بود آیین و کیش، پرستیدن ایزدی بود پیش. بدانگه بودی آتشی خوب رنگ، چو مرد تازیان راست مهراب سنگ. به سنگ اندر آتش از او شد پدید، کز او روشنی در جهان گسترید.